این داخل تازه مرمت کردم اومدین نواز شد بله بله بیاید دیگه Let's go. بریم خانم بریم برای بود یاد مکس بگی باشه باش قشنگه خیلی موها اینجا خیلی رسیدن آره تو بیا از این بر رد شما این لباس کرایی میگیرن نه؟ این خونه با میذارن با این هوا گرمه
بریم. بابا من دارم عکس می‌گیرم. حالا بنداز یک کار جای دیگه شد دستگاه می‌کنی. خسته بال گوشت می‌گیرم.